درود رنگش بد شده ولی داره میره کم هم حجمش کم شده هم دو سه باری پوست انداخته. هی چطوری؟ الان یه وعده‌مو خوردم 250 کالری 6 تا بعد 250 کالری میخوام بشه 1500. اون مدیتیشن و تمرین تنفس بود. یه ذره حالا میفهمی دیگه تنفست عمیق‌تره، فکرت فقط رو تنفست. مدیتیشن تو فقط فکرت رو آزاد می‌کنی. حالا میدونی همتون با من بهتر برد. فعلا منتظرم فرشوش بیاد و بریم برای ورزش. یادتون نره. این مرده دوباره رفتی بالا درسته. بابا من میام با خانواده وای میستم اینجوری همه بلندتر، من میاد پرشاس به احساس میکنم مثلا چیزه، یکی از 7 بطولم ماشین زیباست ولی که جلو هم ببینیم جلوش، ولی من نیستم جلوشو، ولی اگه خود دادن تو زیباست تو ازشون قبوله. شما صحبت کردن یاد بگیره و ای به تو که پاپاتی که الله پورت کینتا کنتا. این روز کدام بود 2-4 تا سعی کنم بیشتر برم، بستگی داره. یهو دیدی امروز کمتر شد، باید پس چیکار کنم؟ اگه کمتر شد یا هر اتفاقی که افتاد من باید برم همون قسمت پنجم، همون قانون پنجمه باید برم بررسی کنم، تحقیق کنم، بخونم راجبش که چرا اینطوریه. دو تا آدم که بعداً سوال بپرسم ازشون. فعلا واسه روز دوم تا روز پنجم سعی میکنم فقط رکوردم رو ثبت کنم، بعد ببینم که کجا مثلا چطوری بهتر بوده انجام بدم، چطوری مثلا خودم راحت تر بودم و اینجور چیزا. بعد اینکه برو بریم، ولی فکر میکنم که امروز بتونم بهتر برم، بتونم حداقل 3 دقیقه رو برم. با دو دست من بگیرم. خب یزید من کیم؟ معلومه شد 6 دقیقه و درد کم 6 دقیقه و 16 ثانیه خیلی بهتر شد. پاهام هنوز زرد نمیکنه، نفسم نکشید دیگه. بعد اینکه من هی سرپایین رفتم سربالایی اومدم که یه بالانسی رعایت شه واسش. خستگی پایینی خب کمتره، انرژی که صرف واسه سربالایی بیشتر. حمله به رکورد قبلی انگار مثلا رضازاده است، مثلا 400 پوند و یارو یه دست اینطوری 6 دقیقه دویدم دوستان، رکورد زدم. آره ولی واسه خودم خیلی خوبه، چون میگم من 3 دقیقه نمیتونستم. با تحقیقی که دیشب کردم و تمرینی کردم، یه ذره فکر کردم به چطوری رفتم و اینا، خیلی بیشتر تونستم. من این نفس کم آوردم.
خداحافظ، شب بخیر.